السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. برادرها اب نشوید و دستگیری کنید. دستگیری شما پیشروی ماست. وقتی ما میمیریم روحمان از ما جدا میگردد. به سیر و گشت میبراید. در این سیر و گشت قسم ها زیاد هستند. یکمین عملش در قبر همین است. وقتی در قبر میگذارند روح در بدن پیوست می شود. تو در درون قبر گذاشتن رو روح میدید همش رو. تو گذاشتن درون قبر تو همش رو میدیدی. هم میشنوی هم حس میکنی. وقتی نزدیکانی تو را به قبر میگذارند و روح بر بدن میدراید. وقتی تو کسی را نغز میدیدی پیش از مردن آنها زمین را میکنند و خاکش را در تو میپوشانند و تو حس میکنی که زمین خاکش در بالای تو میریزد. تو همون حالتی که قبر تو را بالن محکم میکنند. تو همین حالت عقل تو کار میکند و تو میبینی که انسان ها در بالای تو خاک میپرتویند. بعد از آن نزدیکانی تو برای تو دعا میخوانند و آیت میخوانند از تو دور میشوند. بعضی پایهای انسان ها را تو حس میکنی که از تو دور شده ایستادند. تنها تو در قبر میمانی. تنها و تاریک و بی آواز است. بعد از آن چی کارها رخ میدهد؟ دو ملائکه دهشت‌آور به تو نزدیک میشود، منکر و نکیر. بر تو سه سوال مهم را میدهند. باید تو در همین سه سوال جواب انیق را گویی. آنها به تو میگوید من دینوکا. دین تو چیست؟ و باز میگوید پیامبر تو کیست؟ من نبیوکا. سیم سوالش من ربوکا. خدای تو کیست؟ اگر تو هم سه سوال را انیق گویی روح تو آرام میگردد در قبر. تو آرام و تا روزی قیامت آرام میمانی در قبر. تو همون حالتی که ملائک اسرافیل سوری خود را میدماند و انسان ها از قبر خود بیرون میگردد. روز قیامت بسیار دهشت‌آور است. بسیارتری ما فکر میکنیم که من مسلمان هستم. من شاید سوال انیق را دانم. من به همه سوال انیق میگویم من مسلمان هستم. اما این فکر نادرست است. و نگوییم که من از خودم باور دارم. بعضی دانشمندان میگوید که در روز قیامت تو به زبان خودت جواب نمیگویی و بلکه با دلت سخن میگویی، چیزی که در دلت هست. اگر که تو در دنیا روزی خودت را به سجده گذرانده باشی، قانونهای اسلام را به جا نیاورده باشی، حرکت نمی کردی که قرآن را از خود کنی، اگر تو همین گونه دنیا را ترک کرده باشی و نمی خواستی که مسلمانی حقیقی شوی و نمی خواستی که دنیا را با مسلمانی ترک کنی، ما باید انیق و دقیق حرکت کنیم که مسلمانی حقیقی باشیم. حرکت کنیم. من نمیگویم که با مانند گذشته ها و با مانند پیامبر محمد صلی الله علیه و سلم باشیم. نه، بلکه حرکت کنیم. حرکت کنیم که همون ساعتی که ملائک بر ما سه سوال را میگوید، سوال های انیق و جواب را آماده کنیم. ما باید اسلام را در دلمون جا کنیم، نه که با زبان مسلمان حقیقی شویم. السلام علیکم.